خانم آقایان، درود بر شما. به عنوان خبرنگار مستقل در خدمتتون هستم و این خبرها ارتباطی با رسانه‌ای که بنده براش کار میکنم نداره. شنبه 4 خرداد 25 ماه می هست. چند روزی وقفه داشتم، در خدمتتون نبودم، سفر داشتم. پوزش میخوام ازتون. قبل از اینکه در مورد چند موضوع مهم صحبت کنیم تا دوستان بیشتری وارد میشن، خیلی‌ها میپرسن جنگ خواهد شد؟ امشب در موردش صحبت میکنیم. آیا کشوری واسطه شده بین امریکا و ایران، یعنی جمهوری اسلامی؟ اگه جنگ بشه چی کار باید کرد؟ آیا راهی هست که جنگ نشه؟ و جواد ظریف چرا به عراق رفته؟ چی کار میخواد بکنه؟ کنگره و سنای آمریکا چه نظری دارن؟ و اپوزیسیون ایران، مردم چه انتظاری ازشون دارن؟ اونها در چه شرایطی هستند و چی کار میتونن بکنن؟ همه اینها مهم هست. قبل از اون اجازه بدید این رو خدمتون عرض کنم. دوستانی برای ما 67 کانال تلگرامی رو فرستادن و ده ها اکانت اینستاگرامی که همه علیه بنده مخلص شما و تیم ما دارن کار میکنن. واقعا ما نمیدونستیم این حجم از کانال های عمدتا وابسته به جمهوری اسلامی یا اپوزیسیون نماهای وابسته به جمهوری اسلامی، کانال هایی که تحت عنوان مثلا گروهی از اپوزیسیون فعالیت میکنن ولی در اصل علیه خود اپوزیسیون، همه گروه ها و برای ماندگاری جمهوری اسلامی تلاش میکنند. خیلی از دوستان اینها رو فرستادن برای ما و میخواستن که ما پاسخ بدیم. ما هیچ پاسخی نمیدیم به هیچ گروهی. مردم، مخاطبین ما در داخل کشور برنامه ها رو میبینن، خبرهای ما رو میبینن از شبکه های اجتماعی آوا تودی، اونها میتونن خودشون نظر بدن. ما فعالیت اصلیمون علیه اربابان این گروه ها هست، جمهوری اسلامی، و به غیر از جمهوری اسلامی ما در مورد هیچ گروهی، حتی گروه های وابسته به جمهوری اسلامی که در خارج از کشور و در داخل تحت عناوین مختلف فعالیت میکنن، ما هیچ پاسخی بهشون نمیدیم. اونها بذارید کار خودشون رو بکنن، ما هم کار خودمون رو ادامه میدیم. خیلی ها میپرسن جنگ خواهد شد؟ در واشنگتن چه خبره؟ آمریکا میگه ما جنگ نمیخوایم. جمهوری اسلامی هم ظاهرا در موضع گیری هاش میگه ما جنگ نمیخوایم. پس بنابراین چه خطری متوجه ایران هست؟ در واقع تا اونجایی که ما اطلاع داریم، نیروهای زیادی که به منطقه خلیج فارس، به عراق فرستاده شدن که توضیح میدم در ادامه، بدون دلیل و تنها برای ترساندن جمهوری اسلامی نیست. ولی دولت پرزیدنت ترامپ با دو مشکل مواجه هست. یکیش افکار عمومی در داخل امریکاست. افکار عمومی در داخل امریکا گرچه نظرسنجی ها نشون میده که خیلی تغییر کرده نسبت به گذشته، ولی به طور کلی موافق جنگ نیستند. به همین دلیل همه چی به نوعی پیش میره که یک روز صحبتی علیه جمهوری اسلامی در راستای مثلا یک عملیات پیشگیرانه میشه، روز بعد به نوع دیگه ای صحبت میشه. ولی مسیری که دیده میشه مسیری هست که برخورد با سپاه پاسداران جمهوری اسلامی و نهادهای حکومتی رو به وضوح داره نشون میده. ولی آیا قطعی هست که جنگ بشه؟ قطعی نیست. مثلا چه چیزی میتونه ممکن هست که بتونه مسیر جنگ رو تغییر بده؟ مردم ایران میتونن مسیر جنگ رو تغییر بدن و سیاست واشنگتن رو تغییر بدن. جدا از این، تسلیم شدن جمهوری اسلامی هم میتونه مسیر رو تغییر بده. یعنی چی؟ یعنی که جمهوری اسلامی به طور کامل تسلیم اراده امریکایی‌ها بشه. اولا دوستان گرامی، کانال‌های زیادی دارن سعی میکنن کاملا خبرهای کذب رو که از تهران تولید میشن به خود مردم بدن. مردم سردرگم بشن و به هیچ چیزی باور نکنن. این حالت رو میخوان ایجاد بکنن. برای جلوگیری از چنین حالتی به کانالهایی که باور دارید فقط اونها رو ببینید، مقایسه نکنید. دوستانی مثلا کانالهای داخل جمهوری اسلامی رو برای ما میفرستن، میگن نظر شما ما اونها باشید، میتونی بیننده ما باشید. ما فکر میکنیم که اونها واقعیت رو به مردم نمیگن. اولا طرح جمهوری اسلامی برای
پادرمیانی عمان با شکست کامل مواجه شد. آمریکایی‌ها حاضر نشدند هیچ مذاکره مخفیانه‌ای داشته باشند. یعنی خیلی واضح به شما بگم، اگر در این لحظه امریکا بخواد با جمهوری اسلامی مذاکره کنه که میخواد البته، ولی شرط و شروط خودش رو داره و این شروط رو جمهوری اسلامی بپذیره، بلافاصله شک نکنید که خود رئیس جمهوری آمریکا توییت میزنه و به مردمم اعلام میکنه که ما همین لحظه شروع کردیم. پس بنابراین اینها دروغ، فیک نیوز به قول ترامپ، خبرهای ساختگی و جعلی هست. بهره برداری های مختلف ازش میکنن برای تأثیر بر بازار ارز، برای تأثیر بر خودی های نظام که خیلی ها مرعوب شدن، هم داریم میبینیم، و تأثیر بر وضعیتی است که جمهوری اسلامی میخواد داشته باشه. در اساس هیچ گونه مذاکره ای نشده، هیچ اتفاقی نیفتاده. این رو بیشتر توضیح میدم تا دوستان بیشتری بیان. اگر ممکن هست مخصوصا در اینستاگرام، در یوتیوب دوستان منتشر کنید، در توییتر هم اگر میبینید منتشر کنید برای دوستان بیشتری بیان، تعداد بیشتری ببینن. اطلاعاتی رو امشب منتشر میکنیم که بدون شک دانستن این اطلاعات حق مردم هست، برای اینکه مشخص بشه ما به چه مسیری داریم حرکت میکنیم. اولا از این شروع کنم که جواد ظریف وارد بغداد شده. دقیقاً زمانی وارد بغداد شده که یک شب قبل مرکز شیعیان جهان کربلا، بعد از اون بغداد و بعد بصره، یعنی سه قطب اصلی شیعه در عراق، تظاهرات هزاران نفری علیه هر گونه حمایت از جمهوری اسلامی در تنش بین آمریکا و ایران شدند. به طور صریح مقتدا صد، فردی که در تهران تحصیل کرده، در 2003 علمدار مبارزه با امریکایی‌ها بود. امریکایی‌ها رو اون موقع متجاوزگر میدونست، مبارزه میکرد. در حال حاضر مخالف 100% هر گونه حمایتی از جمهوری اسلامیه و معتقده حتی افرادی که در داخل عراق فاسد شدن، دولت مردانی که فاسد شدن به دلیل نزدیکی با جمهوری اسلامی، به طور صریح گفته عراقی‌ها باید مستقل باشن از سیاست امریکا و جمهوری اسلامی و تحت هیچ عنوان مردم عراق جنگ نمیخوان، تازه از جنگ داعش خارج شدن، و تحت تأثیر هیچ گروهی هم قرار نمیگیرن. اولا پاسخ محکمی به دو سه گروه هشت شعبی که بیانیه داده بودن ما پشت سر ولی فقیه هستیم. دوما مشروعیت جمهوری اسلامی به عنوان یک سیستم مذهبی بر پایه ولایت فقیه، که البته هیچ کدوم از مراجع شیعه در عراق اون رو قبول ندارن، چنین سیستمی رو بدعت در اسلام میدونن، به طور کامل مردود شد و برعکس شیعه در عراق تصمیم گرفته که هیچ حمایتی از جمهوری اسلامی نکنه. در وهله نخست شکست کامل سیاست رهبر جمهوری اسلامی توسط قاسم سلیمانی هست که در عراق اجرا شده بود. میلیاردها دلار هزینه کردن. شاید ندونید که نصف هتل‌های کربلا و نجف توسط افراد وابسته به جمهوری اسلامی ساخته شدند و خود جمهوری اسلامی تأسیسات زیادی رو تحت عنوان زیارتی، سرمایه گذاری های زیادی رو وارد عراق کرده که هیچ وقت اینا بر نخواهند گشت، هیچ کاری هم نمیتونن بکنن. ظریف حامل یک نام است. طبق اطلاعاتی که به ما رسیده فردا میره به نجف و کربلا و درخواست ملاقات کرده با مراجع، میخواد به اونها بگه که از جمهوری اسلامی حمایت بکنن و اجازه ندن که نابود بشه سیستم حکومتی کنونی ایران. ولی این در واقع نوشداروی بعد از مرگ سهرابه، تظاهراتی که دیشب انجام شد با صلاح دید آیت الله سیستانی بود. آیت الله سیستانی پیشتر از طریق نماینده هاش اعلام کرده که عراق، دولت عراق باید مستقل از ایران و آمریکا باشه و وارد هیچ گونه جنگی نشه. این جنگ ما نیست. از طرف دیگه برخلاف وعده هایی که در سفر قبلی روحانی به جمهوری اسلامی داده شد، عراقی ها به طور کامل قوانین تحریمی امریکا رو اجرا میکنن.
به عراقی ها التیماتوم داده شده که برخی از افراد و گروه های وابسته به نزدیک به جمهوری اسلامی و هشت شعبی در حال پولشویی و ارسال ارز به طور غیر قانونی به جمهوری اسلامی هستند. باید جلوگیری بشه چون ممکن هست که عراق هم با تحریم مواجه بشه. بخشودگی و معافیت عراق به طور کامل کذب محض است، چنین چیزی نیست. نه عراق، حتی آمریکا در این زمینه حاضر شده که چین که قدرت اقتصادی دوم جهان هست، رقیب امریکاست، رو هم مجازات بکنه در صورت نادیده گرفتن قوانین تحریمی آمریکا، چه برسه به عراق. اینها تماما تبلیغات جمهوری اسلامی هست. از هم اکنون هم مشخص است که ظریف با دست خالی به ایران باز خواهد گشت. هیاهویی ممکنه درست بکنن که ما این کارو کردیم، ولی همه شما منتظر باشید یک هفته، خواهید دید که هیچ اتفاقی نمیفته. از قبل عراقی ها تصمیم خودشون رو گرفتن، وعده هم دادن که با در این کارزار قوانین امریکا رو کاملا مراعات بکنن. این چه اهمیتی داره؟ اولا به زودی راه پولهایی که از عراق به ایران میرفت بسته میشه. راه قاچاقی که در حال حاضر هست و رصد شده، قاچاق نفت، اینها بخشی از نفت ایران رو با بهای نصف، کمتر از نصف حتی، میارن در بصره قاطی میکنن با نفت عراق و میفروشن در بازارهای جهانی. چند گروه شیعه عمدتاً وابسته به گروه بدر، بدری ها، هادی آمری و ابو مهدی مهندس، افراد هشت شعبی که اینها در قاچاق نفت با جمهوری اسلامی سهیم هستند، و گروهی از کردها در اقلیم کردستان که جلوی اونها هم گرفته میشه. به زودی درهای عراق هم بسته خواهد شد. سفر وزیر خارجه آمریکا دقیقاً به این دلیل بوده و التیماتومی که به عراق داده شده راهی جز این که عمل بکنه به اون نداره. اما قبل از این که بپردازیم به مسئله امریکا، نیروهایی که وارد کرده، آیا جنگی میشه، در چه سطحی خواهد بود، احتمالاً چگونه خواهد بود، چه اتفاقی برای مردم ایران میفته، اجازه بدید چند صحبت یا موضوع مهم هست اون رو خیلی سریع خدمتتون عرض کنم. یکیش مسئله خامنه‌ای. صحبت‌های خامنه‌ای ما قبلا در موردش گفتیم، کودتای نرمی علیه دولت هست و بلایی بر سر روحانی میارن، شاید بدتر از حتی بنی صدر. صحبت‌های خامنه‌ای نشون داد که رهبر جمهوری اسلامی هیچ اعتمادی دیگه به دولت نداره، تایید نمی‌کنه، با اینکه بیش از 2 سال به ریاست جمهوری روحانی مونده، علنا گفت آماده بشید برای یک دولت جوان. و خیلی چیزها هم در واقع با دروغ خامنه‌ای اومد گفت و گفت مثلا من دخالتی نداشتم در مسئله برجام. دروغ مسلم هست. در نامه‌هایی که بین امریکا و ایران رد و بدل شده در دوره پرزیدنت اوباما، این خامنه‌ای بود که طرف مذاکره بود با امریکا. خیلی‌ها اینو نمی‌دونن. این یک موضوعی هست که رسانه‌ای نشده. دوستان برید بگید هر کسی میتونه این رو تکذیب کنه، ما در خدمت شیم. در نامه هایی که دست کم 3 نامه بین رئیس جمهور آمریکا، رئیس جمهور وقت باراک اوباما، با شخص خامنه‌ای رد و بدل شد، این خامنه‌ای بود که تصمیم گرفت برجام بشه و حتی امضا کرده. در حال حاضر دولت روحانی جرأت نداره حتی این رو بگه، جرأت نداره بگه که با امضای رهبر برجام صورت گرفته. و رهبر بسیار وقیح، رهبر نظام جمهوری اسلامی، میاد میگه من دخالتی نداشتم، من با اصولش اینا رو گفتم. اصلا تعجب برانگیزه که در این رژیم حتی قدرت حقیقتگویی رو در مورد خودش هم نداره. اینها نمیتونن از مردم محافظت بکنند. دولتی که نتونه از خودش دفاع بکنه از مردم نمیتونه به هیچ وجه. بماند که دولت ناکارآمد، فاسد و به مراتب بدتر از دولت‌های قبلی است. در چنین شرایطی اینا اومدن خب یک سناریو راه انداختن برای تأثیر بر افکار عمومی. مسئله انتخابات 1400، هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده، بیش از 2 سال مونده. علی مطهری و علی لاریجانی و فلان و فلان میان ما نامزد بشیم.
اولا این پیام رو به مردم بگن که ما هستیم در 1400، در صورتی که جمهوری اسلامی در 1400 نخواهد بود. در 1400 مردم پای صندوق‌های رأی میرن، ولی برای تعیین و برای مشخص شدن سیستم حکومتی آینده ایران به پای صندوق‌های رأی میرن. جمهوری اسلامی نخواهد بود. یک. دوم اینکه به نوعی بحث این رو مطرح کردن که خیلی زودتر از این موعد 1400 بیان قبل از اینکه اتفاقی بیفته یک انتخابات راه بندازن، برکنار بکنن رئیس جمهور فعلی رو، بهش رأی عدم اعتماد بدن، بعد از اون یک دولت دیگه به قول خودشون به مردم دنیا، به کشورهای دنیا بگن خب ما مردم انتخاب کردن، با انتخاب مردمه. دنیا هم بگه، کشورهای اروپایی مثلا بریتانیا و اینا هم بگن که خیلی خب ما ببینیم این دولت چیکار میکنه، فرصت بخرن تا دوره ترامپ به پایان برسه، تا بلکه بعد از اون شرایط تغییر بکنه. و از طرفی فرافکنی در داخل کشور هم که بگن خب عوض شد، شاید وضعیت تغییر بکنه. همه باید بدونن که مشکل با تغییر چهره های دولت هیچ تغییری نخواهد کرد. مشکل مردم ایران جمهوری اسلامی در تمامیت خودش هست، اصلاح طلب و اصولگرا نیست. تغییر دولت هیچ تغییری در وضعیت کشور ایجاد نخواهد کرد. همه رؤسای جمهوری که تموم شدن دست کم تایید کردن که تدارکات چی بیش نبودند. مسئله اصلی بیت رهبر جمهوری اسلامی هست، خیلی راحت همه امور رو اداره میکنه و در جایی که ببینه وضعیت گندش در اومده، بسیار بد شده، خب پشت اینا رو هم خالی میکنه، اینا رو هم قربانی میکنن. اینها هم، دولت هم، دولت مردان هم، به دلیل فساد زیاد، زنگنه رو دیدید، زنگنه سالهاست دزده، ولی چرا حالا بهش گیر دادن؟ برای اینکه تاریخ مصرفشون تموم شده. و این دولت مردان فاسد هم خب نمیتونن از حق خودشون نه مردم دفاع کنن، بسنده میکنن به دزدی هایی که کردن، حفظ ثروت و سامان خودشون، ساکت میشن، کما اینکه بقیه شدن. پس بنابراین مشکل، مردم نباید فریب بخورن تحت هیچ شرایطی. هر اتفاقی افتاد مردم بدونن که مشکل اساسی جمهوری اسلامی در کلیت خودش هست. نظام جمهوری اسلامی باید سرنگون بشه و بره بر کنار بشه. این سناریو به هیچ جایی نخواهد رسید و کسی هم نباید وارد حتی این بحث ها بشه. سایبری های میهنی، افراد اصلاح طلبی که در حال حاضر میان مطرح میکنن، دوباره دو روز قبل مثلا دوم خرداد مطرح بود، رئیس جمهورشون در اوج قدرت اومد گفت من کاری نبودم، یک تدارکات چی بودم، حالا دوباره مثلا میخوان بیان چی بشن. همه مردم فهمیدن که دعوای اونها بر سر سهم خواهی از قدرت هست، بر سر مردم نیست تحت هیچ عنوان. و رهبرشون حاضر نشد فراتر از جمهوری اسلامی، خارج از چارچوب جمهوری اسلامی یک گام برداره. بنابراین مردم نباید فریب این مسئله رو بخورن تحت هیچ شرایطی. از خط اصلی سقوط جمهوری اسلامی که یگان راه تحقق خواستهای مردم ایران هست نباید خارج بشیم. یک مسئله دیگه هم هست، خیلی کوتاه به این هم اشاره بکنم تا بریم سر مسئله اصلی تر. بازاری ها از ما خواستن که اعتصابشون رو اعلام بکنیم، اعلام کردیم. خیلی جالب هست که یک موضوع کاملا مشخص شد و اینکه دولت جمهوری اسلامی و کل مجموعه نظام از بازاری ها بسیار بسیار بیم دارن، قدرت بازاری ها رو میدونن. سه روز قبل از اینکه این اعتصاب بشه اومدن باجدهی واضح رو به بازاری ها شروع کردن. دلار که به مرز 16 رسیده بود، 16 هزار تومن، اومدن با هزار ترفند و کلک و فضای امنیتی و با دروغ و دروغ پراکنی شایعه 2000 تومن در 3 روز اردن پایین. دوباره امروز روند سعودی به خودش گرفت. چرا؟ چون قیمت‌ها قیمت‌های اصلی نیست، فیک است و اینا دارن جفدهی میکنن که بتونن دلارهای خونگی مردم رو بیارن بیرون. هیچ شرایط اقتصادی، همه کارشناسان اقتصادی این رو میدونن و میگن، وجود نداره که ارزش پول جمهوری اسلامی بالا بره. شرایط دقیقاً برخلاف
سیاست‌های جمهوری اسلامی هست، اقتصاد ایران در حال فروپاشی هست، اینها فروش نفتشون به زیر 500 هزار بشکه رسیده که با حساب اینکه به نصف قیمت به فروش میرسه حدود 200 تا 250 هزار بشکه پولش رو میگیرن که اون هم قرار هست به زودی حذف بشه. به طور کامل گلوی جمهوری اسلامی داره فشرده میشه و فروپاشی اقتصادی رو ما داریم شاهد هستیم. هر روز تعداد بیشتری از کارگران بیکار میشن، کارگاه ها دارن میخوابن، از کار میفتن، کارخانه های اصلی دارن از کار میفتن. بخش اصلی تحریم ها علیه سپاه پاسداران که حدود 70% شرکت های ایران رو شامل میشه تازه شروع شده و فروپاشی اقتصادی گریز ناپذیر هست، اتفاق میفته. اینها هر چقدر هم به مردم دروغ بگن مردم دارن میبینن و شاهد هستن که هر روز چه اتفاقی میفته. در این بین اومدن دست بردن تو جیب مردم. چگونه؟ در شرایطی که مردم نان شب ندارن، من هر روز مثلا شکر رو احتکار میکنن، مکارم شیرازی شکر کشور در دستشه، بعد میان برای اینکه مردم رو گمراه بکنن میان مثلا چند جا رو توقیف میکنن، میگن این شکر از کوبا از فلان جا و هیچ شکری وارد نمیشه، شکر در داخل کشور تولید میشه. تولید شکر داخلی برید نگاه کنید آمار رو بسیار بالاست. این فرافکنی هست. چرا؟ شکر رو میبرن بالا با 2-3 برابر قیمت اصلی برای اینکه این پول رو، این اضافه فروش رو از پولی که به دست میارن امورات دولت و نظام رو باهاش بگذرن، یعنی از جیب مردم. هر روز یه روزی پیاز، یک روز سیب زمینی، اون میاد پایین، یکی دیگه میره بالا. این وضعیت ادامه پیدا خواهد کرد. این دزدی واضح از جیب مردم ادامه پیدا خواهد کرد. یک روز گوشت، یک روز هر روز یک کالا رو میارن بالا، کاملا هم مهندسی شده توسط خود جمهوری اسلامی. خب بازاری ها متوجه شدن که قدرتشون بالاست و رژیم حاضر هست باج بده به اونها برای اینکه اعتصاب نکنن. ولی بالاخره چی؟ بازاری ها باید به این نتیجه برسند که یک به یک ورشکست خواهند شد. به غیر از گروه هایی که شاید وابسته به خودشون باشن، از طریق احتکار، از طریق قاچاق، از طریق راه های غیر مشروع بتونن خودشون رو روی پا نگه دارن، بقیه بازاریا کما اینکه همتون دارید میبینید هر روز تعدادی ورشکست میشن، مغازه هایی بسته میشه، تولیدی هایی بسته میشه، همه داریم میبینیم. این وضعیت تا کی ادامه خواهد داشت؟ خیلی ها امید دارن به پایان برسه، امید دارن به مذاکره. به پایان نخواهد رسید. جمهوری اسلامی یا تسلیم کامل میشه که نمیتونه تسلیم بشه با وجود خامنه ای، برای اینکه اگر تسلیم بشه به جایی میرسه که خامنه ای باید بره دادگاه. اینها میدونن که چه آشی براشون پختن. درسته که امریکا هدفش آزادی مردم ایران نیست، منافع خودشه، ولی منافع دولت ترامپ در راستای آزادی مردم ایران هم هست، در راستایی هست که به این سادگی حاضر نمیشن عقب نشینی بکنن در مورد جمهوری اسلامی. در این بین یک ذهنیت در بین مردم درست شده، چشم امید خیلی ها به جنگ هست. دوستان اگر ممکن هست شیر کنید این بخش رو، لطفا تعداد بیشتری بیان. اگر کسانی که تازه وارد شدید لطفا شیر کنید، برای دوستانتون بفرستید که جمعمون بیشتر بشه. یک ذهنیت در بین مردم ایجاد شده و ایجاد کردن و خیلی هم دارن دامن میزنن که همه امید بستن به جنگ بشه و به نوعی تأثیر بگذارن روی مردم که قدرت خودشون رو نادیده بگیرن، قدرتی ندارن. اولا دوستان گرامی، اگر جنگ بشه زیربناهای کشور نابود خواهد شد، شک نکنید. قدرت نظامی آمریکا بسیار بالاست. شما نگاه نکنید به صحبت‌های فرماندهان سپاه، در حکم صحبت‌های محمد سعید صحاف، در حکم صحبت‌های ژنرال‌های حکومت بعثی قبل از جنگ عراق که تهدید می‌کردند که میریم بوش رو هم دستگیر می‌کنیم. ما رسما در تلویزیون عراق خیلی‌ها می‌گفتن، یکی دستمند می‌آوردن نشون می‌دادن، یکی میومد پیراهن زنانه نشون میداد، میگفت این برای بوشه، این برای فلانه، برای هر کدوم هم یه اسم گذاشته بودن، قرار بود دستگیر بشن، دادگاه، قاضی، همه چی از این نمایش ها.
در حکم این نمایش هست. سابق نیست، یک جنگ تکنولوژیک خواهد بود. جمهوری اسلامی قبل از اینکه حرکت بکنه سقوط خواهد کرد، یعنی قبل از اینکه بتونه مقاومت بکنه، طبق برآوردی که شده در 24 تا 48 ساعت نیروی دریایی جمهوری اسلامی نابود خواهد شد. نیروی هوایش کمتر از 24 ساعت براش گذاشتن و نیروی زمینیش هم بدون اینکه تکون بخوره با بمباران هوایی و موشکباران از بین خواهد رفت. اگر صدام حسین 21 روز تحمل کرد تا سقوط کرد در جنگ با امریکا، جمهوری اسلامی یک هفته هم دوام نمیاره. چرا؟ صدام حسین بخشای از مردم خودش، دست کم اقلیت سنی در عراق پشتش بودن. جمهوری اسلامی دیگه هیچ کسی رو پشت سر خودش نداره. با کدام پشتوانه مردمی؟ چه کسی حاضر فرزندان خودش رو بفرسته برای بقای یک حکومت فاسد و رهبری که به طور علنی داره به مردمش خیانت میکنه؟ چه کسی حاضره؟ پس بنابراین جمهوری اسلامی هیچ شانسی برای پیروزی و برون رفت از جنگ نخواهد داشت. ولی تحلیل خودشون این هست که منطقه نوعی هست که نمیشه جنگ بلند مدت باشه. به همین دلیل اینها فکر میکنن اگر این رو پشت سر بگذارن، مقاومت بکنن، نظام روی پا خواهد ایستاد. اولا این ارزیابی کاملا اشتباهه. جمهوری اسلامی اگر وارد جنگ بشه با امریکا، به طور حتم و مطلق، که در سیاست ما مطلق نداریم ولی در این مورد مطلق، از بین خواهد رفت. جمهوری اسلامی فاتحش خونده خواهد شد. اگر جنگ نکنه باز هم جمهوری اسلامی فاتحش خونده خواهد شد. هیچ پاسخی ندارن برای فروپاشی اقتصادی که اتفاق میفته. قحطی که در راه هست هیچ پاسخی براش ندارن. برای سیل زدگان که با دروغ اینها رو نگه داشتن هیچ پاسخی ندارن، که نمیتونن هیچ یک از وعده هاشون رو عملی بکنن. کما اینکه برای کرمانشاهی ها در زلزله‌ای که اتفاق افتاد نتونستن عملی بکنن. مسئله فساد رو شده. همه متوجه شدن که بیت رهبر جمهوری اسلامی فاسدترین نقطه در کل کشور هست. از اونجا به پایین، از این هرم به پایین هست که فساد منتشر شده و جمهوری اسلامی شانسی برای موندن نداره. پس در از هر دو طرف جمهوری اسلامی رو به سقوط و انحطاط هست. ولی آنچه که به نفع مردم ایران هست، سقوط توسط مردم هست. شما نگاه کنید به تونس، نگاه کنید به سودان مورد عقیرش و مصر. حدود 1000 نفر کشته شد در مصر که در مقایسه با تصادفهایی که در ایران میشه 27,000 نفر، 28,000 نفر در سال، اصلا بسیار ناچیز هست. در تونس چند صد نفر. یک حکومت تغییر کرد، مسیر وارد مسیر درستش شد. در ایران هم این شانس هست و بسیار بسیار هم بالاست. ولی این مسیری که مردم نمیتونن کاری بکنن باید تغییر پیدا بکنه. قدرت مردم بسیار بالاست. همین مردمی هستن که در 88 برای رأی آراشون اومدن بیرون، جمهوری اسلامی رو روی دستشون گذاشتن. ولی رهبران وابسته به خود نظام جلوگیری کردن از سقوط، مسیر رو تغییر دادن، از مردم خواستن که به خونهاشون برگردن. همین مردم بودن. در حال حاضر شرایط به مراتب بدتر از 88 هست. مشروعیت جمهوری اسلامی به مراتب کمتر هست از 88 و دست جمهوری اسلامی رو شده. پس بنابراین از طریق مردم با دست مردم تغییر بسیار بسیار پرمنفعت تر هست. خیلی ها میپرسن خب میان مردم رو میکشن. از نیرویی که در اطراف ایران هست همه بدونن، از نیرویی که در اطراف ایران هست ما میتونیم کمک بخوایم، بگیم که ما سلاح نداریم، قدرت نظامی نداریم و اینها از طریق قدرت نظامی میخوان سرکوب بکنن خواست میلیون ها تن از مردم ایران رو. در چنین شرایطی میتونیم ما خودمون تعیین بکنیم که چه نقاطی از جمهوری اسلامی رو هدف قرار بدن و میدن. مردم ایران میتونن سیاست در واشنگتن رو تغییر بدن. سیاست در واشنگتن
توسط مردم ایران قابل تغییر هست. بارها گفته شده که اونها از مردم ایران حمایت میکنن، ولی مردم ایران هنوز میلیونی نشون ندادن که این رژیم رو نمیخوان. فضایی رو که جمهوری اسلامی ایجاد کرده این هست که بله، مردم نتونن حرفشون رو بزنن، نتونن وارد عرصه بشن، نتونن به میدان بیان، ولی باید این فضا رو تغییر داد. دوستان، ارتش رو مستقر کردن در مناطق مرزی، دقیقاً در جاهایی که احتمال جنگ وجود داره همه ارتش رو مستقر کردن. خیلی جالبه، سپاه نه ارتش. سپاهیا وارد پایگاه‌های شدند که دقیقاً در مناطق مسکونی واقع شده برای اینکه در امان باشن. دست کم فرماندهان سپاهی در بین مردم خواهند بود. چرا؟ چون میدونن امریکایی‌ها مردم رو نمیزنن، ولی ارتش رو بردن جلو و بدنه سپاه رو هم در خیلی از جاها مستقر کردن. هدفش چی هست؟ هدفشون این هست که اگر اتفاقی بیفته بذارید از ارتش کشته بشه. ارتش که با نظام نیست، ارتش که مخالف نظامه. ارتشیای با ما تماس گرفتن، خونواده های با ما تماس گرفتن، میگن شما میگید ما نافرمانی بکنیم هین جنگ، آیا میدونید که اگر ما نافرمانی بکنیم ما رو دستگیر و تیرباران میکنن؟ بله میدونیم این قانون رو، ولی در حین جنگ چنین تسلطی وجود نداره که بفهمن کی داره چی کار میکنه. اینا چنین فرصتی رو ندارن که شناسایی بکنن. و در ضمن شما ارتشی ها باید به فکر خودتون، خونوادتون و آینده خودتون، خونوادتون اول، در وهله دوم کشورتون باشید. شما میتونید بسیار بسیار مؤثر باشید، برای اینکه بعد از جمهوری اسلامی دقیقا این شما هستید که باید کشور رو حفظ کنید. و البته اون دسته از سپاهیایی که با مردم خواهند بود و به پیروزی مردم کمک خواهند کرد. پس بنابراین این رو نگید که خیر ما رو اعدام میکنن، ما رو چنین فرصتی نخواهند داشت، چنین وضعیتی نخواهد بود که اینها بتونن شناسایی بکنن که چی شد، نمیرن از کجا میخورن. دوستان، اگر اینها تسلیم نشن و این مسیر ادامه پیدا کنه و ما به برخورد نظامی برسیم، امریکا میگه ما جنگ نمیخوایم، کاملا درسته، این پیام رو دارن به جهان میدن که جنگی که شروع شد این ما نبودیم، تقصیرش ما نیستیم، جمهوری اسلامیه. بهونش هم که سپاه پاسداران خیلی راحت داد، گاف اصلی رو داد، رفتن علنا حمله کردن و تماما شناسایی هم شدن که چه کسانی از چه گروه هایی بودن حمله کردن. در حال حاضر 8 شعبی عراق نیروهایی رو وارد کردن در مناطق مرزی داخل ایران مستقر شدن. همزمان گروه های از 8 شعبی، کتائب حزب الله، موشک هایی رو بردن از ایران به داخل خاک عراق، در مناطق مختلف مستقر کردن. یعنی خود داخل عراق رو هم با جنگ داخلی مواجه کردن. دوستان، امریکا ولی چه کار داره میکنه؟ خبرهایی که گفته میشه شاید 10% واقعیاتی است که هست. نیروهای امریکایی از هفته ها قبل دارن وارد منطقه میشن و کم کم هر بار بخشی گفته میشه. مهمترینش ضد موشک های پاتریوت هست که بسیار مهم هست. اینها در جنگ حکومت صدام بسیار بسیار مؤثر عمل کردن و در واقع توانمندی دفاعی حکومت صدام رو در 48 ساعت از بین بردن و بقیه جنگ یک طرفه بود. در روی زمین تعدادی مقاومت میکردن و کشته میشدند. به غیر از این، قوی ترین نیروی هوایی آمریکا به منطقه اومده با هواپیماهای شناسایی پیشرفته. یعنی عملا موضوع شروع شده. در چنین شرایطی جمهوری اسلامی چه کار میتونه بکنه؟ دوستان، هیچ کاری نمیتونه بکنه. فقط اینها دارن
به زمین و زمان متوسل میشن که این اتفاق نیفته و میخوان که اگر هم بشه خیلی کوتاه مثلا 4 تا مرکز اتمی رو بزنن، 4 تا مرکز اتمی رو فلج بکنن که اینها نتونن به قول خودشون به بمب اتمی دست پیدا بکنن. برای همین هم هی میان میگن که ما غنی سازی رو شروع کردیم، این شد که تحریک بکنن این محدود بشه به مراکز هسته‌ای، ولی در واقع محدود نخواهد شد. اساساً تعداد نیروهایی که و تجهیزاتی که امریکا در منطقه داره نیازی نداره که از آمریکا بیاد، به اندازه کافی نیرو موجود هست و تنها ناوهای جنگی پیشرفته امریکایی بود که اونها هم اضافه شدن. آمریکا همزمان سلاح فروخته، خیلی‌ها میگن خب این داستان برای این هست که سلاح بفروشه به عرب‌ها، این بخشی از مسئله است. مسئله فروش سلاح که کمک کنه به اقتصاد آمریکا بخشی از مسئله است. این رو هم در نظر بگیرید که کشورهای ضعیف منطقه هم دارن مجهز پوزیسیون رو سرکوب کردن و حتی در حال حاضر که چنین امکانی رو